با سلام و درود خدمت بینندگان عزیز، همراهمون باشید با جوابهایی از غزاله و گلسا درباره سوالی که شما ازشون پرسیدید. چطورین بچه‌ها؟ سلام. آقا بالاخره رسید روزی که ما منتظرش باید خودمون رو بودیم. معرفی کنیم. خب 9 ماه صبر کردیم، گفتیم بذاریم کانال به جاهای قشنگش برسه، به اون جایی که باید برسه. بعد دیگه بیایم بگیم ما کی هستیم، ما چی هستیم، داستان چیه. دیگه همین. خیلی خوشحالیم. ممنون که تا اینجا همراهمون بودین و ما رو حمایت کردین، دست به دست هم دادین میهن خویش را کنیم آقا. تا ما بشیم 1000 تا. الان خیلی خوشحالیم از حضور تک تکتون تو کانالمون. یه سری سوالاتون رو جواب نمیدیم، مثل سنمون، شغلمون، درآمدمون. اصلش اینه. اگه من اونا رو میگم. یه سری سوالات رو جواب نمیدیم، همین. یه سری سوالات جواب میدیم درباره رابطمون. نمیدونم دوست پسرامون. دوست دیگه. پسرم نداریم دیگه، چه سوالی داریم؟ تموم شد. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. با تشکر. خیلی لطف کردید. سوال سوال شخصیه، میدونی؟ بابا سن دیگه خداییش مثلا الان 1026 نفر الان ما رو دنبال کردن. خب واقعا چه فکر کنم میخوای بگی این که متولد 1026 باشی من بودم. چی؟ نه من که این نامیرا که نبودم که زنده بمونم. نه شوخی میکنم. چشم. یه سن دیگه، سن یه عدده. ناقابل 31 سال و چه سالشو بگو. خودشون حساب میکنن. میشه 31 سال و نیم. به نظرم خیلی بد شروع کردیم بچه‌ها. خیلی سن و اینا رو من دارم نشستم اینجا لیست نوشتم، کلی اینا رو ارگانایز کردم، سوالا و جوابا رو. جوابا که واقعا نه همه رو الان باید جواب بدیم، ولی سوالا رو من میپرسم، غزاله جواب میده، منم که نمیدونم. نه من میگم بیا اول یه بیوگرافی از خودمون بدیم، بعد بریم سراغ سوالا. اوکی. اینطوری بهتر نیست؟ تو شروع میکنی یا من؟ از بزرگتر یا کوچیک‌تر؟ نمیدونم، آبو که کوچیک‌تر میخوره. خب اینم بگه دیگه. خب باش کوچیک شما. خب من غزاله‌ام که میشناسید قطعا. بعضی هم حالا اگه افتخار میدن دارن این بلاگو اولین بار هم میبینن که سلام. من غزاله‌ام، متولد 31/72. 31 نه 31، چون من اولین بار که با 31 موقع 31 میشیدم. راست میگم. 30 فروردین 1372. برافو. و اینکه همین دیگه فوق لیسانس معماری دارم. یه جورایی توی هر رشته و فیلدی که بگید من سرکی کشیدم. رد پایی ازش همه جا هست. توی ورزش داور و مربی کاراته هستم. مربیگری یوگا رفتم که بگیرم، متاسفانه مریض شدم، به امتحانش نرسیدم و دیگه هم ازم نگرفتم. بعد منم دیگه نرفتم سراغش. اونم از یوگا. توی لاین آرایشی تتو آرتیستم و مدرس کوتاهی. بله و دیگه چی ها بدنم باشم؟ والا خیلی آچار فرانسه و همه فن حریف و همه چی بلده که مثلا از نصب شیشه گرفته، شیشه پنجره ها مثلا، تا مثلا کارهای خیلی ظریف‌تر. آره مثلا پکیج نصب میکنم، جلو بندی ماشین بلدم. آره ولی نه انجامشو نمیدم. اونایی که گفتم مثلا تخصصی خب مربی و داورم، اینا و چیزای دیگه هم سر در میارن. همین تا اینجا، تا بریم سوالای شما رو ببینیم و شما. نه بگم اول واقعا خوش آمد میگم به تمام مدعوین عزیز، میهمانان گرامی. گلسا هستم، متولد 27 بهمن 1367. مهندسی نرم افزار دارم، لیسانس پرستاری. بعد فرزند آخر خانواده و پنجم خانواده هستم دیگه. شغلم چیه؟ تکنسین کاشتمو. تکنسین کاشتمو هم.
انقدر ما افتادیم تو سفر دیگه کار نمی‌کنیم. یادش رفته چی کار. عملا نمیدونم دیگه شغلم چیه. آره بچه اگه خواستید دایرکت بدید پرزنت کنن در شهر شما کاشتمو، در شهر شما هر جایی بریم سفر وسایلم رو همراه میارم، همونجا کارتون رو انجام همونجا میدیم. کلینیک هماهنگ در جا. آره کاش در محل. بعد دیگه اینطوری. آره یه چیزی می‌خواستم بگم فراموش کردم. آها نه چطور از مهارتاش دیگه. آره ماشاءالله خانم کرم نژاد اصلا. بنده در ابتدا رشته ورزشیم ژیمناستیکه، بعد والیبال هستش و بعد شنا. دیگه در کنار همه اینها کاراته خیلی کم، البته خیلی کم، ورزش رزمی، ولی خب دیگه اسکیت و اسکیو آره من گفتم تو ورزشم همه رو رفتیم و تمام. فعلا در همین حد تا بریم سوالای شما رو جواب بدیم ببینیم از توش که چی در میاد. چی جوری است. آماده ای؟ 30 تا پیاز همه رو تعریف کن. تقریبا تعریف کردیم فکر کنم ها. البته نه سوالا رو بگیم تعریفاش در. 30 تا پیازش در میاد الان. تو شرایط سخت و پرچالش کدومتون مدیریت بهتری واسه کنترل اوضاع داره؟ کدومتون راه حل بهتری میده؟ سوال جالبی. هر دوتون. آره من داشتم فکر می‌کردم بگم کدوم، میگم واقعا هر دوتامون، چون یه جاهایی اصلا تحت سیطره و تسلط منه. اصلا ذاتاً من واسه اون شرایط مدیریت اون بحران ساخته شدم. بله. یه جاهایی دیگه غزاله واسش زاده شده. مثال داریم بزنیم؟ مثال تو رو دارم بزنم ولی خودمو نه. تو بزن شاید منم برات یادم بیاد. خب مثلا توی مواقعی که اتفاقای جراحتی پیش اومده، مثلا شده یکی خورده زمین، یه مثلا یه همراهی سر شکسته، خب گلسا خیلی قشنگ هندل میکنه و حتی تا بخیه هم پیش میره. ولی خب من توی این مواقع سریع افت فشار دارم و سرگیجه میگیرم و خب دست خودم نیست آقا، نقص که نیست. نه. نمیتونم تحمل کنم. یه جورایی خیلی همدردیم زیاده و خودم جای اون تصور میکنم بعد سریع حالم بد میشه. حالا من مثال تو رو بگم؟ آره حالا بذار مثال تو تموم شده. تموم شد؟ نه هم مثال دیگه توی این شرایط ها خب گلسا خیلی واقعا میتونه کنترل کنه همه چی و اگه یه وقتی مثلا یه شرایطی پیش بیاد که طاقت فرسا باشه، من خیلی دارم عصبانی میشم، باز گلسا میتونه خیلی قشنگ منو کنترل کنه و با حرفاش مثلا بتونه اوضاع رو استیبل کنه. نگفته بود به من. خیلی خواهش میکنم. حالا یه جاهایی هست که من حالا با جمعی، اکیپی، یه توری، یه افرادی قرار جایی رو بریم، اصلا سنجش ندارم. من هر کی بگه بیا بریم اینجا، بیا اینجوری، راست میگی خیلی باحاله، آره بریم، این منو میکشه کنار، بیا الان مثلا این آدم این مدلیه، این برخوردو داشته، این نمیدونم اینجوریه، تو چرا سریع اوکی دادی؟ اصلا ما حالا یا میشناسیم که فلان برخوردو داره یا نمیشناسیم که اصلا اینا چه جوریان، چرا تو اوکی دادی؟ نه اصلا، و اون برنامه رو کنسل میکنیم و مثلا بعداً ما میفهمیم که چقدر خوب شد که ما اونجا نبودیم. اینا خیلی زیاده که من همه رو میگم اوکی، غزاله این چی دیگه. من یکم محتاطم و واقعا هم به نفعمون بوده. احتیاط شرط عقل از نظر من. توی اینجور مواردم ایشون مدیریت میکنه. یا یه جایی من شاید غزاله خسته شه ولی من یه جاهایی میترسم مثلا استرس به هم وارد میشه تا خستگی و اینا، بیشتر یه ترسی به هم میاد که میگم نه اینجا نریم، این کارو نکنیم، من میترسم یا هیچی، که حالا اونجا غزاله وارد میشه و خیلی منطقی همه چی رو برام باز میکنه. من میفهمم که اوکی اینجا سیفه، میتونیم بریم. از سوالتون تو طبیعت بگی، چی از طبیعت یاد گرفتی؟ من اصلا نمیتونم توصیف کنم. تو تک تک ولاگا دیدید حال و احوال منو دیگه. من میرم تو طبیعت اصلا انگار من بچه طبیعتم، نمیدونم واقعا هیچ جوره نمیتونم بیشتر از این بازش کنم. یه انرژی خیلی زیادی بهم میده و دوست دارم مثلا کاش تارزان میدم. تو ذهنم الان داشتم میگفتم بگم بپرم ازش، بگم تارزان خودش گفت. همزاد پنداری میکنم با تارزان. آره فقط یکم با حشره ها مثلا رو اعصاب من که اونم خیلی سعی میکنم باهاشون دوست شم، ولی درخت و ماه و ستاره و آسمون و خورشید و دریا و رودخونه و جنگل و من تک به تکشون ببخشید دیگه اینجوری حس طبیعت، یعنی من با طبیعت اینجوری هم. منم ایزن دیگه بذار همه رو نگم دیگه، واقعا همینه. به جز مار و مارمولک و سوسک و عقرب و اینجور چیزا که میترسم،
با دستشویی مشکل داشتم که مشکلم حل شد. اون اوایل اون موقع که ولاگ نمیگرفتیم آره من یک سالی گلسا رو بردم تمرینی. حالا الان توضیح نده چون سوال داریم در این باره که چی شد. حالا منم الان حسم همینه. من فقط اینم بگم همونطوری که بسیار زیاد با شدت فراوان از طبیعت لذت میبرم ازشم خیلی میترسم، خیلی میترسم، چون به نظر من قدرت فقط دست طبیعت. درسته، کاملا باهات موافقم، چون همیشه هم این حرفا میزنه که چقدر طبیعت قدرتش زیاده. سرگرمی هاتون جز سفر کردن چیه؟ ورزش، یعنی باشگاه رفتن، فیلم دیدن، 98% کنار خانواده بودن. میتونم اصلاح کنم چون آره من غزل نان استاپ خواهم یه جورایی خیلی تایم زیاد، یعنی هر چی که میگه همون برای منم هست. حالا اون 98% که گفت با خانواده، ما دوستامون هم وسط واقعا تایم خیلی زیادی وقتی که هستیم بین خانواده و دوستامون. ما تقریبا 90% اوقات هم دوستامون رو میبینیم هم خانواده‌مون، یعنی یه جوری باید هندل کنیم که به جفتشون برسیم، وگرنه من از وجدان میگیرم. یه اعترافی کنم، سطح مطالعه کتابیمون خیلی اومده پایین، یه تایمیه متاسفانه، ولی خب پادکست رو همچنان گوش میدیم و پادکست هم خودمون خیلی انتخاب نمی‌کنیم، بیشتر مثلا دور و بر 2-3 نفر هستن که پادکست گوش بده هستن، مثلا معرفی میکنم ما تو مسیرامون که این برنامه میریم اونا رو پلی میکنیم. ولی خب ترانه مطالعه بین ما خیلی کاهش یافته است و من از این موضوع خیلی ناراحت و حتی عصبانی هستم از خودم، ولی خب همینه دیگه. چرا از اسپانسر برای سفراتون استفاده نمی‌کنید؟ خانم صفایی آقا اسپانسرشیم دیگه، بشید دیگه. ما نمیتونیم بگیم اسپانسرشید، حالا الان گفتیم ولی شما نشیده بگید. ما منتظر اسپانسریم، منتظر پیام‌های پرمهرتون هستیم. با آغوش باز اسپانسر می‌طلبیم. گرونترین و ارزان‌ترین سفری رو که رفتید بگید. ارزان‌ترینش رو میدونیم ولی فکر کنم گرون‌ترینش رو ندونیم واقعا، چون ما هی شارژ میشه هزینه برامون، معمولا حساب کتاب سفرمون خیلی دقیق نداریم، ولی ارزان‌ترینش رو خانم اکبری خودت بیا اعتراف کن. آره، ولاگ خرم آباد رو ببینید. تا اونجایی که خانم اکبری با ما بودن ارزان‌ترین سفرمون، تا اونجایی که حضور داشت. از فردای روزی که الناز رفت ما 15 میلیون خرج کردیم توی اون فکر کنم توی اون 7 روزی که بعد الناز بود ما 15 میلیون خرج کردیم. نمیدونیم چرا. واقعا نمیدونیم چرا. چه خصوصیاتی از منو یه همسفر خوب کرده و برعکس تو رو برای من یه همسفر خوب کرده؟ من احساس کنم اینو نمیتونیم خیلی فردی بهش نگاه کنیم. ما کنار هم برای همسفر خوبی شدیم. قطعا و 100% من کنار یه آدم دیگه اصلا همسفر خوبی 90% نیستم، چون من خیلی اخلاقای خاص دارم که گلسا میتونه هندلشون کنه و بپذیرتشون، و همینطور گلسا خیلی اخلاقای خاصی داره که من به راحتی میتونم مثلا احساسشون نکنم، یعنی اون لحظه رو کاملا میذارم مال خودش باشه که بهش فشار وارد نشه. مثلا یه وقتایی دوست داره بد اخلاق باشه که هست. اون مثلا اون چند دقیقه رو، اون چند ساعت رو هیچی نمیگم تا خودش به ورژن کارخونه برگرده. منم این موضوع رو تو عصبانیت دارم، مثلا دوست داره بد اخلاق باشه، حرف نزنه، من دوست دارم عصبانی باشم و داد بیداد کنم. یهو هم ماتریکس خارج میشه. این چرا اون چرا خدا. بعد دیگه جفتمون با سکوت کردن به ورژن اول برمیگردیم. ولی مثلا یه سری خصوصیت خوب اگه بخوام بگم، خب گلسا خیلی پایه است، من خیلی باهاش حال میکنم، خیلی آدم خوش انرژی و شاد و شنگول و گرم و صمیمیه، من خیلی باهاش حال میکنم. خب یه چیزایی تو من نیست که تو گلسا هست و این باعث میشه که مکمل من باشه و من کنارش خیلی حالم خوب باشه. من اصولا تو جمع نمیتونم ارتباط بگیرم ولی گلسا میگیره به واسطه گلسا بقیه مثلا با من آشنا میشن، تازه اون موقع من میتونم ارتباط برقرار کنم. من میرم دوست پیدا میکنم، غزاله گزینش میکنه که آیا باشون دوست شیم یا نشیم، یعنی من پیداشون میکنم، من نگه میدارم. غزاله خیلی چالش دوست داره. من خودم هم واقعا چالش دوست دارم و
جرأتشو ندارم. میگم من توی یه جاهای خیلی ترسوام و این اون شجاعت رو به من میده. انقدر یه وقتایی محکم و قوی روی اون لوکیشن یا روی هر واقعا روی لوکیشنی، چون درباره سفر پرسیده، روی لوکیشنی که قراره بریم، رو اون شهر یا اون جایی که قراره بریم انقدر قوی میگه که منم میگم اوکی. مثلا همین الان که روی دوربین نشستیم داریم صحبت میکنیم، یه جوری صحبت کرده با من که ما دو روز دیگه نه 3-4 روز دیگه فکر میکنم اینجوری که الان صحبت شده قراره یه سفر یه ماه و نیمه بریم. خب من ترس شروعشو دارم ولی غزاله واقعا ترس از شروع نداره. نه هیجانش از ذوقش یه جا بند نمیشه برای من خیلی مهمه و برای چیزی که دوست داره توی اون مسافرت، برای اون جایی که قراره بره انقدر تلاش میکنه که اونو انجام بده. منم میکشونه دیگه، منم به وجه میام. شاید قور بزنم بهش و خیلی بده، من یه ذره قورقوروام، شاید به چشم نیاد ولی طولانی مدت رفتار کنیم میبینید که من قورقوروام. ولی انقدر قشنگ مدیریت میکنه، من تو اون فضا قرار میگیرم، همه چی برام اوکیه. فکر میکنم حتی پدر مادرم هم با شناختی که از من این همه دارن نتونن منو اینجوری مدیریت کنن، ولی واقعا خیلی قشنگ مدیریت میکنن. جالب شد. تا امروز فقط خورشو میزد. از خودتون بگید چند ساله هستید، هزینه سفر از کجا در میاد، ماشین داستانش چیه؟ نمیدونم منظورشون از این چیه. اون سوال با مزه باشه. ماشین خیلی داستان داره. از خودمون که گفتیم چند ساله. چند ساله که گفتیم. هزینه سفر. خب من کلا تخصصی الان کاشتمون کار میکنم. هزینه هامون از عملی که انجام میدم هست. یه تایمی که تهرانیم تو اون روزایی که هستم سر عمل میرم و پولشو جمع میکنیم و میریم سفر. غزاله هم از شغل اینی خودش. که گلسا گفت قسمت تزریق سرمایه، پول، زینگ، نفوس و مسکن، زینگ. سوال یادم رفت. زینگ، خانم شماره 4 جواب بده. تزریق منابع مادی انسانی، منابع انسانی. خودمونی بگم. قسمتی که گلسا گفت اون مبلغی که خودش وارد میکنه، قسمتی هم که من وارد میکنم. خب من خواهرم که هدیه رو همتون میشناسید و حدیث رو جفتشون تو لاین کراتین و رنگ مو آموزش میدن، مدرس هستن و دایرکت پیجاشون دست منه. یعنی من ادمین قسمت دایرکت این دوتا پیجم و درصد فروش ازشون میگیرم. بچه‌ای که میان ثبت نام میکنن ما پرزنتشون میکنیم، ثبت نام انجام میشه و من درصد میگیرم. که این خیلی متغیره. پرسیده بودید یه جا درآمد و اینا، این خیلی متغیره، اصلا نمیشه عدد گفت. منم از اینجا وارده، هم مبلغ وارده این میکنیم که با هم دیگه بریم سفر. جفتمون تزریق داریم. آره دیگه، خب کلا خوب نتیجه میاد. آره یه هم این از تزریقاتمون. زشت نیست بچه‌ها ژله شام میوه بخوریم؟ دیگه میارم. خیلی ببخشید، واقعا عذر میخوام. یه جوری وسایل پذیرایی آورده، این مناظره ها شده، یه لیوان آب میزنن. من تا بیام نصف اینو خوردم، ببخشید. خواهش میکنم. نمیدونم چرا فقط تشنم. دیگه گرم هوا. بپرسم؟ سابقه کار توی طبیعت توی طبیعت گردی رو داری؟ تحصیلاتی که گفتیم. من که هیچ سابقه کاری نداشتم و شاید در آینده بدارم. دوست داریم که بتونیم تورای کوچیک هندل کنیم. همین. منم نداشتم. ایزن. من دوست لیدر داشتم، باهاشم زیاد رفتم آدم، ولی خودم هیچ وقت نداشتم. اصالتا کجایی هستید؟ من اصالتا دختیاری هستم. اهواز و آبادان و ایزه و اونجاها. آبادان شهر وفاست، فروغ پاس آبادان شهر. منم که خانواده پدریم برای زنجان و خانواده مادریم برای همدان، فارس همدانم. چند سال دوستی؟ تصمیم موندن دارید یا مهاجرت؟ برنامه آینده چیه؟ تو میگی یا من؟ 3 تا سواله. آره دیگه همجوری یکی میگم. ما تقریبا سال چند چی بود؟ 95. ما سال 95 توی یک مهمونی با هم آشنا شدیم. البته یه ذره قبل‌تر از اون مهمونیه. توی رستوران و اینا بودن همه دوستان، اونجا آشنا شدیم با هم. بعد دیگه دوست شدیم. یه دوستی خیلی ارتباط کمرنگی بود، در حد حال تماس و در از گاهی خیلی دوستیایی که آدم مثلا یکی رو می‌بینیم که چقدر باحالی، حالا شما رو بده با هم در ارتباط باشیم، مثلا اینطوری. تا
تقریبا 3 سال پیش دیگه این دوستیمون زیاد شد دیگه. کلا دوستی‌ها رو یه شرایطایی پیش میاره که ایجاد شن، یه شرایطایی پیش میاره که اون دوستی‌ها تموم شن و این اصلا به خواست خود آدما نیست، واقعا اتفاقی و خیلی برهه‌ایه. مثلا من خودم شده با یه اکیپی مثلا میگم 7-8 ماه هر روز هر شب هم دیگه رو داریم میبینیم، ولی یهو از یه جایی نمیدونی بر اساس چه اتفاقی یهو کمرنگ میشه. آخه سپر آب آبشار رودخونمون تموم شد. و بعضی از دوستی هم اینجوری یهو شک میگیرن. مثلا ما یه بار گلسا اومد، خب من شیراز 5 سال زندگی کردم و باشگاه داشتم، یک سال آخرش رو، یک سال نیم آخرش رو باشگاه داشتم. گلسا مثلا تو از سال 95 خیلی میخواست که بیاد شیراز یا مثلا همینجوری دورا دور در تماس بودیم و اینا، ولی خب سال آخر اومد و اون موقع که اومد شیراز خب یه چند روزی شیراز بود و مثلا تو اون چند روز دیگه ما خیلی با هم کانکت شدیم. بعد دیدیم که چقدر مسیر فکریامون هم مسیر شد و سبکای زندگیمون شبیه هم شده و یهو خیلی اتفاقی پیش اومد که مثلا سفر بعدی دیدار بعدی، این نمایشگاه اون نمایشگاه، این قرار مثلا شام بریم این اون خلاصه غزاله یه جایی از زندگی من اومد تو زندگیم که من واقعا به همچین شخصیتی نیاز داشتم، یه شخصیتی که خیلی از قسمت‌های اون خاموش و سرکوب شده منو فعال کرد. من اهل مسافرت گشت و گذار بودم، ولی خب به واسطه اون شرایطی که توش بودم نمیتونستم خیلی اونو داشته باشم و حالا خیلی دلایل دیگه. خلاصه که اینجوری آشنا شدیم با هم و وقتی دیدیم چقدر هم مسیریم و از نظر فکری با هم اوکییم، این دوستیمون خیلی بیشتر شد. بعد اصلا دوستی خانوادگی شد، بعد اصلا به واسطه ما خانواده‌هامون خیلی با هم کانکشن قوی گرفتن و واقعا الان غزاله که از آدمای خیلی عزیز و دوست داشتنیه که هم برای منه هم برای خانواده منه. متقابلا گلسا هم همینطور. یعنی عملا ما اگه تنهایی بریم خونه هامون، خانواده اکسپتمون نمیکنن. مثلا گلسا بره میگن غزاله، من برم میگن گلسا. چرا غزاله میگه خانم دکتره؟ از نظر ایشون بنده دکتر دیگه آقا، خون دیگه تکنسین کاشته عمل تکنسین اتاق عمل و کاشته مو که وقتی 1000 تا چیز بلده، علم آگاهیشو داره، دکتره دیگه. آره، فقط مهر ندارم، مطب ندارم، نظام اجازه کار پزشکی ندارم دیگه. همین. اجازه کار که داری؟ نه برای پزشک، من به عنوان طبابت پزشک. نمیتونم بکنم که. آره بابا. یه سوال دیگه هم بود، مهاجرت. اینو نگفتم. آره، تصمیم موندن دارید یا مهاجرت؟ برنامه آینده چیه؟ آینده هیچ کی خبر نداره. هیچ کی واقعا خبر نداره. تصمیم موندن و مهاجرت هم خیلی شرایطیه. خیلی‌ها دوست دارن بمونن، میگن نه ما دوست داریم بمونیم، حتما میمونیم، ولی شرایط جوری پیش میره که مهاجرت میکنن. خیلی هم میگن نه ما حتما باید مهاجرت کنیم، اینجا جای ما نیست، نمیمونیم و اینا، ولی میبینی پیش نمیاد و تا آخر عمرشون میمونن. واقعا چیزی پیش نمیاد. برنامه‌ای براش نداریم بگیم الان داریم. چرا زبان کم و زیاد میخونیم، انگلیسی مقدار، آلمانی مقدار، ولی خب اینجوری نیست که بگی نه تارگت نداریم. آره، صرفا بگیم قطعا داریم تلاش میکنیم به اونجا برسیم. نه تارگت داریم که بتونیم بگردیم کشور رو، یعنی اینجا ایران تموم بشه، چند سال ایران رو خوب بگردیم. قطعا تموم نمیشه. آره واقعا تموم نمیشه چون خیلی زیاده. خیلی. و بعد از اون شروع کنیم حالا کشورهای دیگه، جاهایی که معروف از جای دیگه بریم. ترجیحمون گشت و گذاره نه اقامت. یه روز نمیایین بگین که قصد تغییر جنسیت دارین، چون تا یکم دخترها راحت لباس میپوشن و آزادانه به سفر میرن، توهم برشون میداره که پسرن. قرار نیست هر کی رفت دنبال علایقش بگن پسره. البته این کامنتشون یه مقدار ادامه هم داشت، ولی خب مفهومش همین بود که دوست ندارن دیگه اینجوری برداشت میشه و واقعا برداشت اشتباهیه. ما موهامون کوتاه، یه ذره تیپامون همچین تیشرت و مثلا شلوار، لباسای راحته. من فکر نمی‌کنم کسی به خاطر ظاهرش بره تغییر جنسیت بده. قطعا اگه کسی این کارو کرده قطعا با علم پزشکی بوده، با یه سری مثلا پزشک قانونی اجازهشو نمیده. میدونی مثلا و دلیلی نداره. من وقتی خودم الان خیلی راضی و دوست دارم که دخترم، فقط چون صرفا از رو لباس قضاوتم بکنن نمیرم هیچ وقت. اصلا حتی نمیخوام که پسر باشم. اینجا یه پیامشون اینطوریه که ایشون برداشت کردن که هر کی این مدلی رفتار میکنه 2 روز بعد توهم برش میداره. میخوام بهشون بگم که این توهم نیست. اگر کسی این کارو کنه قطعا توهم نبوده. اون بنده خدا اون مدلی به دنیا اومده و
خودش خیلی بالا پایین کرده که یه روزی تصمیم به تغییر جنسیت بگیره. اصلا تصمیم ساده ای نیست و قضاوت نکنیم. به نظرم خودمون هم جای کسی نذاریم، چون هیچ وقت ما جایمون زندگی نکردیم. ما هم قصد تغییر جنسیت نداریم. من دوست ندارم اصلا نداریم پسر باشم. نه اینکه پسرا بدن ها، ولی من خودم خیلی دوست دارم. ما همینی که هستیم و خیلی دوست داریم. همین مدلی. همین قد، همین قد وزن، همین قد، چاق‌تر نشیم. چرا لاغرتر من دوست دارم بشم ولی چاق‌تر نه. آره حالا من لاغرتر دوست دارم. ساعت گفتم حوصلتون سر نره دیگه، فقط دارید ما رو میبینید. بچه‌ها این انگورمونه، ما تازه کاشتیمش، تازه که یعنی امسال کاشتیم. بعد خیلی کوچولو بود، مثلا فکر کنم کلا اینقدر بود، یه دونه برگ بود. بعد الان نگاه ماشاءالله چقدر بزرگ شده. گفتم بذار پوز باغچه‌مون رو بدیم. این گوجه فرنگی ها در اومدن، بادمجونا همه در اومدن، همش که نه ولی خب دیگه کلی بادمجونمون در اومده. اینو نگهبانی خودش کاشته، نمیدونم چیه، حالا بعد ازش بپرسیم این چیه که کاشته. این درخت هلوه، امسال ایشالله دیگه بار بده، یعنی امسال چون کاشتیمش دیگه بار میده دیگه. اینو بزن نشون بدم، فلفل دلمه، یعنی که فلفل دلمه نه ها، بادمجون دلمه، اشتباه معرفی کردم. آخه اینا فلفل دلمه همون که اینا هاش اونو میدونم بابا، اشتباه کردم. اینا هاشی بادمجون دلمه یه نگاش کنید ماشاءالله. معلومه؟ خیلی بزرگه. چیه؟ این فلفل سبزمونه که اینجا هم هست، اونجا هم هست دیگه. بامیه ها، بامیه رو دیدین؟ تار شد چرا؟ بامیه تار میشه. بامیه تار نشد. اینه ها، این بامیه. وای خدا دیگه چی بگم آخه، خیلی خوشگلن. گوجه گیلاسی هم از من نشونتون بدم. این روزا رو خودمون کاشتیم، اینقدر شده. یعنی امروز نه، امسال 2 دونه گیلاس داد. آره اینا استخوادوسه، اینا دیگه اینا رزماریه. این گیلاسی های کوچولو مشولومون. آخه حسابی پوز دادم دیگه فکر کنم، نه؟ خیلی حال میده. شما هم برید تو باغچه‌هاتون عینه بکارید. واقعا. خب بریم واسه ادامه ویدیو. چرا کباب نمیزنید؟ گیاهخوارم. منم گلسا هم کباب دوست نداره. کباب چنجه‌ای رو دوست دارم که خود تو خانواده و خونه و اینا طبخ بشه، مثلا گوشتای هر جایی بهم سازگاری نداره. از کوبیدن بدش میاد. خیلی. جوجه هم میخوره ولی به ندرت. بال اصلا دوست نداره، کتف هم همین. اصلا منم کلا سوقم به گیاهخواریه. الکی فقط اسم گوشتخوار رو خودش گذاشت. همون یه قرمه سبزی چیزی مامانا درست میکنن، یه تیکه گوشت اونو برمی‌دارن، یه زرش پلو با مرغ باشه، در همون حد، وگرنه اونجوری گوشتخوار نیستم. چرا تصمیم گرفتید برید سفر و فیلم بگیرید؟ الان در رابطه هستید یا نه؟ خب چرا تصمیم گرفتیم که ما عاشق سفر رفتن شد، یعنی من که عاشقش شدم، غزاله بود، من آرزوم بود، و اینکه دیدیم میتونیم یه راهی رو پیدا کنیم که از توش بتونیم درآمد هم کسب کنیم، و سختیاش خیلی زیاد بود که بخوای اینو صرفا جهت این که نه که صرفا، منظورم که این مسیر رو بخوای بری که کنارش درآمد هم بیاد خیلی طولانی تر و سخت‌تر میشه تا اینکه فقط به خاطر لذت مسافرت رفتن و دوست داشتن سفر بری. چقدر سخت گفتم، درست گفتم؟ حالا اینجوری شد که گفتیم ما که دوست داریم بریم سفر، داریم اون هزینه ارم میکنیم، فیلماش هم میگیریم و در واقع این قضیه مکمل هم شد. ما خب دوست داشتیم سفر بریم، ولی دوست داشتیم تو سفر پول در بیاریم و کارمونم باشه. منظورم اینه که نمیخواستیم صرفا جهت تفریح باشه، دوست داشتیم هم شغلمون باشه هم شغلمون تفریحمون باشه که بتونیم کنارش لذت ببریم، که الان افتادیم توی مسیر و امیدوارم که به اون درآمد مطلوب برسیم که بتونیم ادامهش بدیم، چون واقعا توی این 9 ماه کم و بیش به ما فشار هم اومده، چون خب بالاخره هزینه داره سفر کردن، هرچند که ما داریم با کمترین هزینه سفر میکنیم، ولی خب اگه بتونیم درآمد داشته باشیم که این مسیر رو ادامه میدیم، اگه جاهای بهتر و قشنگتر و
اصلا خیلی چیزا برامون فرق میکنه وقتی به درآمد بیفتیم، واقعا خیلی شرایط تغییر میکنه. بله. تو رابطه هستید یا نه؟ تو رابطه نیستم ولی شرایط پیچیده‌ای دارم. غزاله چی؟ غزاله تو رابطه نیست. نیست. تو رابطه نیستیم، با هم نیستیم. با همیم ولی با هم نیستیم. تنهایی حال میکنیم. آره. خیلی تنهایی حال نمیکنیم ولی تنهایی حال میکنیم. خیلی سخت شد ببین کارشو. میدونی از نظر من رابطه داشتن خیلی مسئولیت میخواد، خیلی تعهدات خاص خودشو میخواد، اخلاق حرفه‌ای میخواد، رفتار درست میخواد که متاسفانه تا جایی که من اطلاع دارم تو ایران همچین چیزی از دو طرف بر نمیاد. وقتی آدم وارد رابطه میشن خیلی احترام همو نگه نمیدارن، تو مسئله شخصی هم دخالت میکنن، به هم دیگه فشار میارن، احساس میکنن مالک هم دیگه شدن و و و و و و و خیلی چیزای دیگه که میگم یه شعور و مسئولیت و خاص چیز خودشون میخواد و من ترجیح میدم که سینگل باشم و دوستانه با همه ارتباط برقرار کنم و وارد رابطه نشم. خیلی خیالم راحت تره. موافق بودم با نظرش ولی خب در نهایتش میگم استثناء هم وجود داره. خب سوالا رو همه رو من سوالایی که توی کامیونیتی هاتون بود همه همینا بود و من کاملشون کردم. همه نوشته بودی؟ کامیونیتی ها نه، بعد بریم توی ایمیل. یک سری سوال ها از طریق ایمیل برامون ارسال شده که اونا رو دیگه یادداشت نکردم. من توی ایمیل میریم و اونا رو میخونیم. اوکی. فقط ما یه کامیونیتی گذاشتیم که شیطونی کردیم، اذیتتون کردیم، گفتیم که ما مستقلیم یا از ددی پول تو جیبی میگیریم که الان گفتیم دیگه مستقلی، ولی خب واقعا خانواده ها آره همیشه همراهی خانواده ها هست. ما تا الان شرایطی پیش نیومده که بگیم پول تو جیبی نمیگیریم ولی خب کمک میگیریم، پس میدیم. من البته پس کمک میگیره، پس میده. من مثلا تو اجاره خونم یه قسمتایشو مثلا خانواده، یه قسمتایش که قطعا خانواده کر میکنن، یه مقداریش رو اینجوری کمک میرسه بهم. اینطوری. هدف اولیه ساخت کانال یوتیوب درآمد دلاری. هدفتون تغییر کرده یا نکرده؟ خب چرا اوایل میگم فقط ما به خاطر درآمد دلاری این کارو شروع کردیم، ولی الان که مثلا شماها رو میبینم پیام‌های پرمهرتون به ما میرسه و خیلی دمتون گرمه. اصلا ببخشید نمیدونم انگار زیر بغلمون هندونه میذارید. فکر میکنم که الان یعنی ما خیلی نقش مهمی داریم ایران رو به خیلی‌ها نشون میدیم که حالا یا از کودکی رفتن یه جای دیگه دارن زندگی میکنن یا اونجا متولد شدن، مثلا مادر یا پدرشون ایرانی بوده ایرانو ندیدن، یا یه خیلی ها هستن که سال‌هاست اونورن و دلشون تنگ شده. الان دیگه به این هدف میگیرم که دلتنگی‌ها رو رفع کنم یا ایرانو به خیلی‌ها نشون بدم. اصلا مخصوصا این که بعضیا که برامون کامنت میذارن، پیام میذارن یا ایمیل میزنن، انقدر ما قبلا فقط لوکیشن به لوکیشن دوربین دستمون میگرفتیم، ولی خب انقدر بهمون گفتن که مثلا اینجوری تو مسیر میرید با هم شوخی میکنید، خیلی برامون لذت بخشه، ما خیلی خوشحال میشیم، مثلا خندتون رو میبینیم، شادیتون رو میبینیم. مثلا اینجا توی جاده اینجوری بود، وای چقدر این جاده واسه من خاطره انگیز بود، من مثلا نمیدونم توی این شهر بودم و سالها از این راه رفت آمد میکردم. دیگه این باعث شده که خیلی بیشتر دوربین دستمون باشه. اگه ولاگمون طولانی تر میشه به خاطر اینکه میخوایم اکثریتی که دارن نگاه میکنن، یعنی همه اخشاری که دارن نگاه میکنن در بر بگیریم نظر مثبت درباره پدر و مادر خودتون و مشاغل آنها توضیح دهید. من پدرم کارمند بازنشسته هستش، مادرم هم که خانه دار. منم پدرم شغل آزاد داشته، ننم بازنشسته. لبخند. بازنشسته. میزان درآمدو که حدودی گفتیم، اینکه سفرها طولانی بشه چجوری مرخصی میگیرید اینم گفتیم. کانال‌های زیادی با موضوعات مختلف در گرایش گردشگری وجود دارد، اما نحوه بیان ماجرا در کانال شما بسیار جالب و بدون نمونه است. ایده اولیه این روش بیان برای سفرها توسط چه شخصی یا گروهی برای شما مطرح شد؟ ما کاملا صادقانه اون چیزی که خودمون هستیم جلوی دوربین و نه هیچ ایده، نه هیچ. یه وقتی که می‌خوایم تعیین شده نبود. یه وقتی که می‌خوایم مثلا یه جوری متفاوت جلوی دوربین حاضر شیم یا مثلا یه سناریویی داشته باشه، انقدر گرم خورده میشه بهش که میگیم ولش کن، ما میشینیم همونو میگیم دیگه. مثلا همین امروز در بسیاری از ولاگ‌ها علاقه مهربانوهای ایران زمین ما رو میگه به حیوانات کاملا معلوم بود. آیا شما مزرعه پرورش حیوانات دارید و یا در آنها مشغول به کار هستید؟ حیونا رو دوست دارید؟ حیونا رو دوست داریم ولی خب نه، مزرعه نداریم. خب
ما نوره به هم ریخته شد تا یه جایی از تصویر خونه شدیم چک کنیم یه ذره خیلی قرمز ما رو میبینید و یهو به سرعت تاریک شد اصلا. حالا افتادیم تو تاریکی. خب در بعضی از ولاگ ها از منزل آغاز می شود که متفاوت هستند. آیا محل زندگی شما به دلیل نوع حرفه در چند نقطه قرار دارد و آیا با خانواده ها زندگی میکنید یا تنها؟ ما به خاطر اینکه خیلی سفرامون رو می‌خوایم بریم یهویی میریم و اون 98% که با خانواده‌ایم و تهرانیم خیلی این ور اون وریم، یهو می‌بینیم فردا صبح برنامه سفر داریم ولی شبش خونه برادر من مثلا دعوتی، مجبوریم بار و بونمون رو ببندیم صبح از اونجا بلاگ شروع کنیم دیگه. برای همین از خونه‌های مختلف که خونه دوستامون یا اگه مسافرت داشتیم از خونه باز دوستا اقامتگاه هتل از اونجا شروع میشه. دیگه میگن هزینه خورد و خوراکا تقسیم میشه؟ هزینه خورد و خوراکامون نه تقسیم نمیشه. ما از وارد سفر که میشیم هر چی پول داریم میذاریم. مثال دارم میگم، مثلا من 5 تومن دارم غزل 10 تومن داره، من 10 تومن دارم غزل 5 تومن داره، هر چی داریم موجودمونه میذاریم و با اون میریم سفر دیگه. حالا هر چی خوردیم، هر چی خریدیم، هر چی نمیدونم هر چی بود با همونه دیگه. با توجه به اینکه خانم‌ها شرایط خاصی را در هم ماه تجربه می‌کنند، چگونه این شرایط را که در سفر بسیار بسیار دشوارتر است مدیریت می‌فرمایید؟ فکر میکنم منظورشون عادت ماهیانه باشه. خیلی وقتا شده توی سفر توی دره ها این ور اون ور میریم، خب ما هم عادت ماهیانه هستیم. سخت خیلی زیاد مدیریت رفتار و کردار و حالا درداش هم هست که اونو هم سفرامون گناه دارم باید اعصاب خوردی ما رو تحمل کنم، ولی ما از کاپ قاعدگی تو اون شرایط استفاده میکنیم که به تازگی باش آشنا شدیم و خیلی خوبه و به همه آشنا که بودیم آره آشنا بودیم ولی استفاده نمی‌کردیم. دوستم بهار خلیفی فرد که ایشون بلاگر محیط زیست هستن توی اینستاگرام، پیجشون بهار خلیفی فرده فکر می‌کنم. اجازه بده چک کنم چون همیشه فامیلیشو اشتباه میگم. بهار جان ببخشید. خلیفی نه خلیلی فرد. دیدی خلیلیه؟ خلیلی فرد. بهار خلیلی فرد آیدیشه. چون میگم بهار خودش به فارسی نوشته بهار. آره فهمیدم چرا گفتم. بعد ایشون خیلی در مورد کاپ قاعدگی صحبت میکرد، ما فکر میکردیم که نه یه چیز بدیه به درد نخوره، آخه مگه میشه دیگه. تا جایی که مجبور شدیم امتحانش کنیم به خاطر اینکه بعد میرفتیم تو دره، تنها راه همین بود و بعد از اون فهمیدیم که چقدر خوبه و به همه خانم‌های پیج پیشنهاد میکنم که تجربه کنم. با توجه به علاقه مهربان‌ها به کودکان، چرا برای به دست آوردن آنها به تشکیل خانواده و ایجاد یک خانواده محکم فکر نمی‌کنید؟ چون واقعا دوست داشتن کافی نیست. نظر تو چیه؟ آره دیگه ما بچه خیلی دوست داریم ولی اینکه خودمون بخوایم خودمون رو تو اون شرایط بذاریم خب خیلی سازندگی میخواد. سخته. بعد خودت اول بسازی. بعد با توجه به گیاهخوار بودن یک نفر و گوشتخوار بودن نفر دیگه، توجه به اینکه در هر کدام از این موضوعات یک رستوران‌های ترند خاص وجود دارد، چگونه انتخاب رستوران ها رو مدیریت میکنید؟ واقعا مدیریت خاصی نداره. ما هر کدوم هر جا گوشتمون شه یه چیزی رو هوس کنیم میگیریم. زمانی هم که با هم میخوایم غذا بخوریم یه جایی انتخاب میکنیم که برای دوتامون غذا داشته باشه. میشه کاریش کرد. مثلا به سختی نیست. مثلا قشم رفته بودیم، خب گلسا خیلی قلیه ماهی دوست داره، فکر کنم 3-4 بعدم قلیه ماهی خورد. توی اون رستورانایی که ما میدونستیم قلیه ماهی خوب دارن یه بار رفتیم که به اتفاق گفت قلیه مثلا گیاهی داریم، یعنی خورشش رو صرفا درست کرده بودن توش ماهی نداشت، منم لذت بردم. یه جای دیگه رفتیم من سیب زمینی خوردم. مشکلی نداریم، مشکلی از این بابت نیست، کنار میایم. با توجه به نوع کانال یوتیوب چرا جلسات زنده در زمانهای مشخص برگزار نمی‌کنید؟ واقعا خیلی قصدشو داریم. یکی دو بار اومدیم کامیونیتیشو بذاریم که شما دوست دارید ما لایو بذاریم براتون یا نه، ولی فکر می‌کنم از سختمون رو معذبیم هر زمان، یعنی کامیونیتیشو میذاریم. هر چی نظرتون بیشتر باشه دلگرمی ما بیشتر میشه. مثلا من اسم یهو بیام فقط 3 نفر بشیم، من و غزلو مثلا مامانم فقط یا میخوره تو ذوقم، یه جوری بشه خیلی زیاد باشی. بعد اون موقع اگه پیشنهادی هم داشتید که مثلا با چه موضوعی لایو بذاریم کامنت کنید که ما هم ایده بگیریم ازتون. متشکرم. با توجه به نوع شرایط موجود که در سفر به ایران در سال 2019 دیدم، چرا ولاگ‌هایی با عنوان زندگی روزانه قرار ندادید با توجه به شجاعتی که در ایجاد این کانال داشتید؟ ما تصمیم برای ولاگ روزانه نداشتیم چون حس می‌کنیم شاید سخت باشه یا نمیدونم به هر دلیلی، هر کدوم. شاید حالا یه روزی ولاگ روزانه هم گذاشتیم.
البته یه دونه براتون یه دونه گرفتیم البته، ولی خب فکر کنم 3 تا ولاگ دیگه میشه. آیا در سفرها تمام شدن سوخت رو در اتوبان‌ها تجربه کرده اید؟ با پوزش فراوان چگونه با این مشکل را مدیریت کردید؟ نه، سوختمون چراغ قرمز شده تایم طولانی با چراغ قرمز بریم، همش هم تقصیر این خانم بوده، ولی سوختمون تموم نشده خدا رو شکر. آیا کلاس‌های آموزشی برای سفرها رفته اید مانند تعمیرات خودرو، هنرهای دفاع شخصی و دوره‌های پزشکی اورژانس؟ کلاسی نرفتیم، ولی کلاس‌های دیگه‌ای که رفتیم توش یه سری مباحثی بوده که تونسته اینا رو برامون تامین کنه. کار دیگه مثلا موارد پزشکی و اورژانس اینا رو که خودسا بلدن همه رو. موارد مکانیکی دفاع شخصی و مکانیکی و اینا رو من بلدم همه رو. درش میاریم. آره کار جمع میشه یه جوری. بعد در تمام ولاگ ها ما فقط لحظات خوب آن را مشاهده کرده ایم. آیا این به این معناست که در سفرهای شما هیچ حادثه ناگواری پیش نیامده است و یا هیچ مشکلی وجود نداشته است؟ ببینید ما همیشه تو ولاگ خودمون بودیم، چه ناراحت بودیم چه خوشحال شما دیدید. حادثه ناگوار بازم بودین شما، چون ما رفتیم بریم تنگه قاسمی، متاسفانه دوستامون تو راه تصادف کردن، ولی ما نمیتونستیم با دوربین بریم بالا سر سوژه و به شما نشون بدیم که چه اتفاقی افتاده، به خاطر اینکه صحنه دلخراش بوده. ما خیلی زشته واقعا. آره من مثلا وقتی اون لحظه حالم بده، اون اتفاق ناگوار افتاده، هیچ وقت یادم نمیاد که دوربین دستم بگیرم و اینو ثبتش کنم، چون تحت فشارم اون لحظه. یا بچه‌ها با موتور تصادف کردن، خب قشنگ نیست تو لحظه های بعد دوربین دستت بگیریم. توی همین ولاگ 1000 تایی شدنمون خب تاها که تصادف کرد تو کل مسیر آمبولانس من کنار تاها و فرشاد بودم، ولی جایی برای ولاگ نمیشد، میدونی اصلا نمیشه آدم دوربین رو بگیرن رفتم چی، مثلا مادر تاها اونجاست، اون بچه داره درد میکشه، پانسمان پاشو دارن باز میکنن، خب من نمیشه واقعا. ولی خب بعدش توصیف میکنیم که چه اتفاقایی افتاد. برخلاف بسیار از ولاگ ها به زمان بیننده ها احترام گذاشته اید و از تبلیغات در آنها استفاده نمی کنید. آیا به صورت کنفرانس در هر شهر این تبلیغ رو برای اسپانسرهای خود انجام می دهید؟ نه، ما تا الان چون که شرایط مانیتایزی برامون باز نشده بود تبلیغی برامون نبود و ما زمانی که این فرمای مانیتایزمون رو کامل کنیم، موقعی که این کاراش رو انجام بدیم بعد از اون تبلیغ هم روی ویدیوها قرار خواهد گرفت و اصلا شما نباید اینطوری بگی که به بیننده بی احترامیه که تبلیغ میذارن. اون طرف داره، یعنی ما خودمونم تلاشمون رو داریم میکنیم که شرایط این که تبلیغ بذاریم رو ویدیومون رو داشته باشیم که بشه درآمدمون اگه قرار باشه. امیدوارم حمله بر بیادبی نباشه. آره واقعا یعنی این نیست که بیادبی باشه، چون هر کسی توی راستای هدفش بایدایی داره و اینم باید یوتیوب برای کانال ماست. نوشتن که خانم مهندس در حرکات رقص خود از حرکات رپ استفاده میکنه. این نمیدونی چه خبرته، این نمیتونه من حرفمو یه نفر بگه، مقداری بگی من تو مال هم نیستیم. آیا ایشان رپر و مدرس آن هستن؟ همیشه گلسه براتون اینجوری میکنه. چرا دو خیر ایشون نیستن. ماشاءالله چقدر هم زیادیم بچه‌ها. در هیچ کدام از ولاگ ها دوستان پسر شما رو مشاهده نکرده ایم. نداریم. آیا آنها در پشت صحنه هستن؟ نه نیستن. دوستان پسر داریم ولی دوست پسر نداریم. و بچه فکر کنم تموم شد. نه اینکه خوشحال باشم تموم شده، شما هر سوالی داشته باشید ما با جون و دل جواب میدیم. ایشالله 10,000 تایی حتما سوالای بیشتر دیگه. اون موقع چون خیلی ارتباط سوالا از اول، مثلا اون موقع شاید بپرسی چرا بچه دار نمیشی، مثلا بگم دوست دارم بشم. آره خب آدما تغییر میکنن، هیچ کس نمیتونه 0 تا 100 بگه اینی که دارم میگم همیشه همینه. نه بله آدما تغییر میکنن، ما هم انسان هستیم، ما هم تغییر میکنیم. علیای دلم خیلی ممنون که تا اینجا صبوری کردید، پرحرفی‌های ما رو گوش دادید. خیلی طولانی شدیم بلا. خب ما یه استراحت ریزی همین وسط کردیم کنیم. یه تنوعی شد براتون، باغچه رو دیدید اون وسط. پوز باغچه رو دادم. داریم حرف می‌زنیم. دیگه ولی خب خودتون دوست داشتید که این سوالا رو جوابشو بدونید و که ما هم گفتیم. دیگه با کمال میل اگه با سوالی بود که شرایطش بود که جوابش رو بدیم بپرسید ازمون. به هم احترام بذاریم همچنان. خیلی ممنونیم ازتون که رفتارتون
خوبه، بچهای خوبی هستی. ما هم قول میدیم بچهای خوبی باشید. مرسی که همیشه با همونید. اگه پرستیش کلی کام خزانه. اگه همراه جدیدی هستی که به ما اضافه شدی لطفا به ما اضافه شو. اینجوری سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو هم بزن. آره. یه نکته یا من بگم بچه‌ها، تا الانی که ما داریم این ویدیو رو براتون میگیریم فکر می‌کنم 20 یا 21 مرداد باشه 1403. ما تایمای ولاگمون یهو می‌بینی هر 2 هفته یه بار روزش جابجا میشه و این خیلی بسته به این داره که ما یهو توی یه شرایطی هستیم، یه شهری هستیم. یعنی میخوام بگم حتما زنگوله رو روشن کنید که آلارم ولاگمون براتون بیاد نوتیفیکیشن. بله. چون روی روز و ساعت، یعنی روی روزای خاصی نیست. ما 2 روز تو هفته سعی می‌کنیم که ولاگ بذاریم به صورت مرتب تا جایی که اینترنت یاری کنه، شرایطمون درست باشه، ولاگمون آماده شده باشه که واقعا همه اینا رو سعی می‌کنیم که خیلی منظم آماده کنیم. ولی روزهاش دیگه جابجا میشه. مثلا الان یک شنبه، چند شنبه این الان واقعا دوباره یه ذره ریخته به هم. آره ریخته اون روزاش جابجا میشه. پس حتما زنگوله رو روشن کنید که نوتیفمون براتون بیاد. همین، ببخشید. کامنت غیر فارسی طولانی شد. هم بذارید و حتی به زبان‌های دیگه بجز انگلیسی، یعنی که انگلیسی هم باشه و زبان‌های دیگه هم که هر کشوری هستید زبان اون کشور هم باشه. خیلی دمتون گرم. خیلی ممنون. ولاگ بعدی رو از دست ندین. پوشت کنیم هول شدم. ما همیشه دوربین اینجوری دستمون رو اینطوری می‌کنیم. الان ما چیکار کنیم؟ الان این چی؟